ما یکی از مهاجرین افغان مقیم شهر وحدت تاجیکستان هستیم که همین ما ثبت سازمان ملل متحد اخراج اجباری از کشور همسایه. مهاجرین افغانستان از آغاز اخراج اجباری از تاجیکستان خبر می‌دهند. نگرانی بریتانیا از خطر نسل کشی در کشور. نمایندگان پارلمان بریتانیا میگویند که خطر نسل کشی هزاره‌ها در افغانستان افزایش یافته است. خواست بانوان از یوناما. گروه حمایت از زنان افغانستان از نماینده جدید یوناما خواست تا برای حفظ بی‌طرفی خود از طرف طالبان صحبت نکند. پیام پاکستان به جهان. برای آسیب دیدگان سیل به کمک بیشتری نیاز داریم. سلام و وقتتان بخیر. به خبرهای ساعت 10 با من ناهید یوسفی از آماج نیوز خوش آمدید. شماری از شهروندان افغانستان که در تاجیکستان به سر میبرند از اخراج اجباری از سوی دولت این کشور شکایت دارند. آنان میگویند با وجود داشتن اسناد قانونی کمیساریای عالی پناهندگان سازمان ملل، تاجیکستان با جبر و برخورد خشن دست به اخراج آنان زده است. این مهاجرین افغانستان افزودند با آنکه جان آنان در خطر است، دولت تاجیکستان تمام دارایی‌هایشان را ضبط کرده و به افغانستان می‌فرستد. این مهاجرین مقیم در دوشنبه با ابراز نارضایتی از این کشور گفتند که اخراج اجباری پناهجویان افغانستان بدون دلیل و اتهام، سکوت و خاموشی نهادهای حقوق بشری و دفتر کمیساریای عالی سازمان ملل برای پناهندگان را زیر سوال می‌برد. در همین حال گروهی از مهاجران در تاجیکستان با راه اندازی یک هشتگ در شبکه‌های اجتماعی خواستار توقف اخراج اجباری پناهجویان از سوی تاجیکستان شدند. این نگرانی مهاجرین کشور در حالی است که هفته گذشته کمیساریای عالی پناهندگان سازمان ملل طی بیانیه‌ای هشدار داد که بازگشتاندن مهاجرینی که به دلیل اذیت و آزار از کشور خود فرار کردند یک اقدام غیر قانونی است و اخراج اجباری زندگی آنان را با خطر مواجه می‌سازد. در بیانیه‌ای همچنان از تاجیکستان خواسته شده بود که اخراج اجباری پناهجویان افغانستان را متوقف سازد. 5 عضو پارلمان بریتانیا شامل مجلس عوام و اعیان این کشور با نشر گزارش وضعیت هزاره‌ها در افغانستان میگویند که در ماه‌های اخیر خطر نسل کشی هزاره‌ها از سوی داعش و طالبان افزایش یافته است. بر اساس این گزارش هزاره‌ها در نیمه اول سال 2022 مورد بیشترین حملات هدفمندانه قرار گرفتند. گزارش وضعیت هزاره‌ها در افغانستان که روز یکشنبه 13 سنبل نشر شد، حملات هدفمند علیه هزاره‌های افغانستان را در سال 2021 میلادی بررسی کرده است. در بخشی از این گزارش آمده است هزاره‌ها در افغانستان به عنوان یک اقلیت مذهبی و قومی در معرض خطر جدی نسل کشی توسط طالبان و شاخه خراسان داعش قرار دارند. این گزارش از همه دولت‌ها خواسته تا به عنوان عضو کنوانسیون نسل کشی سازمان ملل برای محافظت از هزاره‌ها و جلوگیری از نسل کشی احتمالی این اقلیت قومی و مذهبی اقدام کنند. گزارش می‌افزاید که هزاره‌ها از سالها به این طرف مورد حملات هدفمند و تبعیض بوده، اما در 20 سال گذشته دستاوردهایی در عرصه مبارزه با تبعیض، انزوا و محرومیت داشتند. گزارش اما می‌افزاید که با به قدرت رسیدن طالبان این دستاوردها عقب گرد داشته. در بخشی از این گزارش آمده است بازگشت طالبان به قدرت برای هزاره‌ها بازگشت وحشت و ترس بوده است. در نیمه اول سال 2022 صدها تن از اعضای جامعه هزاره در نتیجه حملات هدفمند بر مکاتب، عبادتگاه‌ها و مراکز دیگر کشته و زخمی شدند. این گزارش می‌افزاید تا زمانی که عاملان حمله علیه هزاره‌ها مسئولیت داشته و پاسخگوی اعمال جنایتکارانه‌شان را نبینند، حمله بر این اقلیت قومی ادامه خواهد یافت. لورد آلتون، یک عضو مجلس اعیان پارلمان بریتانیا و یکی از تهیه کنندگان این گزارش، گفت در ماه‌های اخیر ما شاهد خطر جدی و فزاینده نسل کشی علیه هزاره‌ها بودیم. او افزود قبل از اینکه خیلی دیر شود ضرور است برای محافظت از جامعه آسیب پذیر هزاره اقدام کنیم. ما طبق کنوانسیون نسل کشی وظایفی داریم و زمان آن فرا رسیده تا به وظایف خود عمل کنیم. در همین حال هلنا کندی، عضو دیگر مجلس اعیان و حامی ائتلاف واکنش به نسل کشی میگوید تشدید خصومت‌ها و حملات علیه هزاره‌ها در افغانستان نیاز به واکنش فوری دارد.
ما نمیتوانیم به طالبان و داعش اجازه دهیم هزاره ها را به هدف نابودی در کشور مورد حمله قرار دهند. این گزارش به چندین مقام دولتی در بریتانیا، ایالات متحده، کانادا، هلند و همچنین نمایندگان سازمان ملل و دادگاه کیفری بین‌المللی تحویل داده شده است. گروه حمایت از زنان افغانستان با استقبال از گزینش روزا اتونبایوا به عنوان نماینده دبیرکل سازمان ملل در افغانستان میگوید این نهاد انتظار دارد که رئیس جدید یوناما برای حفظ بی‌طرفی خود از طرف طالبان صحبت نکند و با حمایت از حقوق مردم به ویژه زنان توزیع عادلانه کمک‌ها را تضمین کند. گروه حمایت از زنان افغانستان با انتشار توییتی در مورد انتصاب رئیس جدید یوناما از او خواسته امید را برای مردم افغانستان به ویژه زنان و دختران زنده کند. آنتونیو گوترش دبیرکل سازمان ملل متحد روز جمعه روزا اتونبایوا دیپلمات و سیاستمدار سابقه دار قرقیزستانی را به عنوان نماینده ویژه جدید خود برای افغانستان و رئیس هیئت نمایندگی سازمان ملل متحد در افغانستان را تعیین کرد. روزا اتونبایوا از سال 2010 تا 2011 رئیس جمهور قرقیزستان بود و 3 بار هم به عنوان وزیر خارجه این کشور کار کرده است. خانم اتونبایوا به جای دبرا لاینز ریاست یوناما را به عهده گرفته است. مأموریت دبرا لاینز نماینده پیشین دبیرکل سازمان ملل در افغانستان در ماه جوزا به پایان رسید. در جریان 2 سالی که خانم لاینز رئیس دفتر یوناما بود، افغانستان با سرعت دچار تحولات بزرگی شد. او در زمان سقوط دولت افغانستان به دست طالبان و هرج و مرج پس از فروپاشی دولت در افغانستان دفتر یوناما را رهبری می‌کرد. خانم لاینز در مصاحبه‌ای گفته بود او بیش از هر مقام غربی دیگر با مقامات طالبان ملاقات کرده. یوناما در زمستانی که گذشت نقش تعیین کننده‌ای در جلب و توزیع میلیون‌ها دلار کمک‌های بشردوستانه بین‌المللی به مردم افغانستان را داشت. روندی که با انتقادهای بسیاری به همراه بود. یوناما همچنین متهم شده است که در ماه‌های گذشته در برابر بسیاری از گزارش‌ها نقض گسترده حقوق بشری مردم افغانستان سکوت اختیار کرد. پاکستان از جامعه جهانی خواسته تا برای آسیب دیدگان سیل در این کشور که به بیش از 1000 نفر میرسد کمک بیشتر شود. اسوسییتد پرس روز گذشته شنبه گزارش داده که این درخواست در شرایطی مطرح شده که هواپیماها از طریق یک پل هوایی بشردوستانه کمک‌های بشری را به این کشور منتقل کردند. بر بنیاد برآوردهای اولیه دولت پاکستان، بارندگی و سیل در این کشور 10 میلیارد دلار خسارت وارد کرده است. برخی مقام‌ها و کارشناسان بارندگی‌های موسمی غیر معمول و جاری شدن سیل را متأثر از تغییرات آب و هوایی دانستند. در همین حال قرار است آنتونیو گوترش دبیرکل سازمان ملل برای بازدید از منطقه‌های سیل زده و دیدار با مقام‌های پاکستانی در 9 سپتامبر به پاکستان سفر کنند. اوایل این هفته سازمان ملل و پاکستان به طور مشترک درخواستی برای دریافت 160 میلیون دلار کمک مالی را صادر کردند. اداره ملی مدیریت آفات طبیعی پاکستان در آخرین گزارش خود از افزوده شدن 57 کشته به شمار قربانیان خبر داده است. قابل ذکر است که تاکنون از اثر سیل در پاکستان 1265 تن جان خود را از دست دادند.